سلام دوستان عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم که جور صحت سلامت باشین و تشکری میکنم از اینکه ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای پشتو است که این ویدیو به انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. مینه کره سه گناه خونده. آهنگ بخت زمینه عزیز بسیار یک آهنگ زیبا و مقبول است و من میرم ایرا میخوانم از اف. این آهنگ زیبا در دوریان مود یا مود تات کافی می باشه که گ و نی ازی فلات و یا کومل است. البته در این آهنگ اردوی گ استفاده شده. خب اگر من از اف تیر بخونم سکیل چی رقم شکل دارم؟ ساری گما پا دانی سا سانی دبا مگر سا. البته اینی گام استفاده شده یا آهنگ اینه طور اردو کورد استفاده شده. آهنگ از اف میجر کورد شروع میشه. انتروی آهنگ ما خود امی آهنگ استفاده میکنیم که از اف میجر کورد شروع میشه و از گ شروع میشه، از شد گ. این همونطور امرای یک انگشت ما کار میکنم. البته در این آهنگ مای لاور اکتیو هم استفاده شده، یعنی دو نی مای لاور اکتیو هم همچنان استفاده شده. بعد از انترو آهنگ در اف میجر کورد استارت میشه، اف میجر کورد، و از اینجا آهنگ از گ شروع میشه. مینا کره سه گناه خونده های. مینا کره سه گناه خونده او تماینیوم نروا خونده او تماینیوم نروا خونده او مینا کره سه گناه خونده مینا کره سه گناه خونده او تماینیوم نروا خونده. اینترلود یا موسیقی که در بین آستایی و انتر است امرای یک انگشت کار میکنم، یعنی ملودی، یک قسمت ملودی از همچنان از گرم شروع میشه اما باز از کومل گ شروع میشه در این قسمت. آهنگ در اف ماینر کورد استارت میشه و از این اینجا انتره شروع میشه. انتره از ده شروع میشه. هر ساعت نوا یه چیز اومدرنه، هر ساعت نوا یه چیز اومدرنه، هر ساعت نوا یه چیز اومدرنه، هر ساعت نوا یه چیز اومدرنه. خطل استرگی
خانده با تماینیو نروا خانده. این تمام آهنگ بود دوستای عزیز. امیدوار هستم که شما با بزرگواریتان کاستیای ویدیو رو ببخشین. دیدم از این آهنگ دوستای عزیز بر من بسیار مشکل است فهمیدنش. من ام 4/4 تایم سیگنیچر میشنم، ام 6/8 تایم سیگنیچر، یعنی ام گدر میشنم، ام دادره میشنم. ما فکر میکنم که میکس از هر دوشان است. برای من هیچ واضحی نبود، من نفهمیدم دوستای عزیز. اگر شما میفهمیدین لطفاً برای من همچنان ایده واضح بسازین که ریتم از این آهنگ چی است. میریم ما ایده در دادره پشتو ما تمرین میکنیم.